من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده الله فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده و رسوله. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با افتخار بلکه به توفیق پروردگار جهانیان با یکی دیگر از مجموع برنامه‌های حیات طیبه در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی هستیم. حیات طیبه، زندگی پاک و پاکیزه، هدف و مقصودی که هر انسانی با البته تعریف خاص خودش از زندگی به دنبالش هست، به دنبال سعادت و رستگاری و برخورداری از یک زندگی آرام. اما اگر زندگی رو همچون مسیری به سوی یک مقصد تلقی بکنیم، این مسیر تابلوها و باید و نبایدهایی داره که به انسان راه رو، خطرات راه رو، وضعیت راه رو و چند و چون راه رو نشون میده. بنابراین برای اینکه راه رو درست بریم و برای اینکه در مسیر دچار مشکل نشیم، باید به این باید و نبایدهای زندگی توجه بکنیم. در این میان بهترین، کاملترین و بی‌نقص‌ترین راهی که برای انسان مسلمان جستجوگر در مسیر سعادت و رستگاری فراروی او قرار گرفته کتاب خداست. قرآن هدایت بخش، قرآنی که راه رو نشون میده بدون هیچ کم و کاستی. اگر میخوایم به مقصد برسیم، باید بهترین و ایمنترین راه رو انتخاب بکنیم و بهترین و کاملترین و ایمنترین راه برای رسیدن به سعادت و رستگاری راهی است که قرآن نشون میده. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. همانا این قرآن به راهی رهنمون میشه، به عبارتی دیگر راهی رو فراروی انسان نشون میده که استوارترین راه هاست. در ابتدای قرآن کریم و در هر نمازی با خواندن سوره فاتحه این آیه رو میخونیم و این دعا رو میگیم که اهدنا الصراط المستقیم، یا الله ما رو به راه راست هدایت فرما. مستقیم بالتی هی اقوم، اقوم مستقیم، اینها از یک ریشه و یک خانواده هستند. راه راست یا صراط مستقیم که قرآن به استوارترین این راه ها دعوت میکنه و نشون میده، راهی است که درش کجی نیست، راهی است که باطل از هیچ سمت و سویی به اون راه نداره، راهی است که تماما امنیت و ایمنی است. لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه، باطل از هیچ سویی به اون راه نداره. بنابراین اگر میخوایم زندگی پاک و پاکیزه‌ای داشته باشیم، باید از راهنمودهای قرآن بهره بگیریم. به این خاطر هست که رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین به ما آموزش دادند که دعا بکنیم. این معنا و مفهومی از دعای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم است که یا الله قرآن رو بهار دلهای ما قرار بده. آنچنان که یک زمین، یک منطقه در فصل بهار با نزول باران شاداب و با تراوت میشه، دلهای مؤمنان با آنچه که از رحمت و هدایت قرآنی دریافت میکنه همینطور سرسبز و با تراوت میشه و قرآن بهار دلهای مؤمنان هست. بنابراین اگر میخوایم از قرآن بهره برگیریم، اگر میخوایم راه رو درست انتخاب بکنیم و اگر میخوایم در راهی قرار بگیریم که رسیدن ما به مقصد رو تضمین میکنه و درش کجی و انحرافی نیست، اون راه قرآن هست، راهنمود قرآن هست، اون راهیه که قرآن کریم بهمون نشون میده. از این روز که امام بخاری رحمه الله در ذیل آیه 79 سوره مبارکه واقعه که الله سبحانه و تعالی میفرماد لا یمسه الا المطهرون،
تنها پاکان قرآن رو لمس میکنند، توضیح میده، این سخن رو بیان میفرماد که لا یجد طعمه و نفعه الا من آمن بالقرآن. کسی حلاوت قرآن رو در نمییابه، کسی نفع قرآن رو درک نمیکنه و از حلاوت و نفع قرآن بهره‌مند نمیشه و فایده نمیبره مگر کسی که به قرآن ایمان داره. ولا یحمله بحقه الا الموقن. و کسی قرآن رو اونطوری که باید و شاید در نمیابه و عمل نمیکنه و حمل نمیکنه مگر اینکه اهل یقین باشه. بنابراین نخستین گام برای اینکه در مسیر زندگی پاک و پاکیزه و حیات طیبه با بهره‌گیری از قرآن کریم به سرمنزل مقصود برسیم، اینه که باورمند به قرآنی باشیم که درش هیچ شک و شبهه و تردیدی نیست. ذالک الکتاب لا ریب فیه. در این کتاب هیچ شک و تردیدی نیست. کتاب کامل، کتاب سعادت، کتاب هدایت و کتاب زندگی است. کتاب زندگی برای چه کسانی؟ برای کسانی که به دنبال کسب معارف قرآن و فهم مفاهیم اون و تدبر در اون و عمل به راهنمودها و آیات روشنبخش و زندگی بخشش هستند. هدی للمتقین، هدایتی است برای پرهیزگاران. به این خاطر است که چند آیه بعد الله سبحانه و تعالی ناباوران به این کتاب رو، کسانی رو که حاضر به پذیرش قرآن و قبول کردن درسها و راهنمودها و پندها و عبرتهای اون نیستند رو مورد خطاب قرار میده. میفرماد و ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءکم من دون الله ان کنتم صادقین. اگر شک و تردید دارید در آنچه که ما بر بنده خودمان نازل کرده ایم، در این قرآن شک و تردیدی دارید، فأتوا بسورة من مثله، سوره همانند اون رو بیارید. وادعوا شهداءکم من دون الله ان کنتم صادقین. و اگر راست میگید در این کار و برای این کار که میخواید در برابر قرآن و در مواجهه با قرآن و در مخالفت با قرآن سوره همانند قرآن رو بیارید و به این تحدی و چالش پاسخ بدید، ودعوا شهداءکم من دون الله، کسانی رو که میخواید به غیر از الله سبحانه و تعالی به یاری بطلبی تا به شما کمک بکنند برای آوردن سوره همانند قرآن، اما هرگز نمیتونید، هرگز. و این شک و تردید شما درباره قرآن که کتابی است که در اون هیچ شک و تردیدی نیست، این شک و تردید شکاکان بر گمراهی خودشون اضافه میکنه. و به این خاطر هست که چند آیه بعدی الله سبحانه و تعالی نسبت به این حقیقت خبر و هشدار میده برای ناباورانی که این حقایق رو نمیپذیرند و بشارت میده برای مؤمنانی که حقایق قرآنی رو میپذیرند. ان الله لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. الله شرم نمیکنه از اینکه پشه‌ای رو مثال بزنه و یا حتی کمتر از اون رو. ان الله لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فاما الذین آمنوا فیعلمون انه الحق من ربهم. اهل ایمان، کسانی که ایمان آورده‌اند، یقین دارند و میدونند که این حقیقتی از سوی پروردگارشون است. امام بخاری رحمه الله قبل از این سخنش رو ذکر کردیم که فرمود ولا يحمل القرآن بحقه الا الموقن. تنها کسی که اهل یقین هست و باوری مبتنی بر علم قطعی و محکم و استوار داره، چون این کسی قرآن رو به حق اون و اون طوری که باید و شاید حمل میکنه، درک میکنه، در میابه و بهش عمل میکنه. اینجاست که الله سبحانه و تعالی میفرماید الله شرم نمیکنه از این که پشه‌ای رو مثال بزنه و یا حتی کمتر از اون رو. فاما الذین آمنوا فیعلمون انه الحق من ربهم. این روی کرده اهل ایمان هست. و اما الذین کفروا فیقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا. کافران، کسانی که به دنبال کتمان و پوشاندن حقیقت هستند،
کسانی که به دنبال انکار حقیقت هستند میگویند ماذا اراد الله بهذا مثلا. خداوند چه قصد و اراده‌ای از چنین مثالهایی داره که همچین مثالهایی میزنه؟ الله سبحانه و تعالی پاسخ میده. مثالهایی که در قرآن میزنه، اساساً این نکته رو عرض بکنم خدمت شما، ضرب المثلها و مثالهایی که بیان میشه چه در قرآن کریم و اساساً در هر زبان و ادبیاتی، اون که کلام رب العالمین هست، درش هیچ نقصی نیست، در ادبیات بشر و کلام و سخن بشر هم ضرب المثلها برای تقریب مفاهیم به ذهن هست، برای اینکه یک موضوعی روشن‌تر بشه. الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم که کتاب هدایت هست ضرب المثل‌هایی را آورده، مثال‌هایی رو ذکر کرده. چرا؟ سوالی که کافران میپرسند، نه از باب این که براشون روشن بشه و حقیقت رو دریابند، سوالشون از روی اعتراض و تلاش برای خردگیری بر آیات الهی است، اعتراضی جسورانه و گستاخانه و بدور از ادب در برابر رب العالمین و در برابر کلام اوست. و اما الذين كفروا فيقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا. الله سبحانه و تعالی پاسخ میده یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا. بسیاری رو با همین مثالها، با همین آیات، با همین قرآن گمراه میکنه، چون انتخاب خودشون گمراهی هست، و بسیاری رو هم با همین مثالها و با همین آیات هدایت میکنه. و این بستگی به رفتار و منش و روش و منهج خود انسان در قبال آیات قرآن کریم داره. همین قرآنی که کتاب هدایت هست برای کسانی که باهاش مخالفت میکنند، برای کسانی که با حقایق اون لجاجت میورزند، میشه کتاب گمراهی، سبب گمراهی. اما در عین حال مفاهیم قرآنی به قدری عمیق، به قدری منسجم، به قدری گویا و شفاف و هدایت بخش هست که چون درش کجی نیست، حتی انسانی که نه از روی لجاجت بلکه از روی کنجکاوی مسیر مخالفت با اون رو در پیش گرفته، در برابر هدایت قرآن تاب نمیاره، طاقت نمیاره. و چه بسیار پژوهشگرانی که به قصد قرآن ستیزی و به قصد خردگیری بر قرآن کریم قرآن رو برداشتن، مطالعه کردن، دیدن این که تماما برعکس همه ادعاها و خیالات و تصورات ذهنیشون درباره قرآن هست، برخلاف تصورشون که گمان می‌بردند قرآن کلامی به هم پیوسته، منسجم و هدایت بخش نیست، می‌بینن که قرآن بی‌نظیره، قرآن مثل و مانند و همانند نداره. و چه بسیار از چنین قرآن ستیزانی که مسلمان شدند. و این از قوت و روشنی و هدایت بخشی کلام رب العالمین هست. چندی پیش مشغول گوش دادن به یکی از تلاوات نادر استاد محمد صدیق منشاوی رحمه الله بودم. تلاوتی بسیار مؤثر و اثرگذار بود. آیاتی از قرآن کریم رو با صدای دلنشین خودش و با صدای دلنواز خودش میخوند. اما آنچه که افزون بر صدای ایشون من رو تحت تاثیر قرار داد این بود که لحظاتی که ایشون این آیات رو تلاوت میکرد و من از طریق رادیو به این آیات گوش میدادم، به این فکر افتادم که روزگاری همین کلمات یا برای تلفظ همین کلمات دهان مبارک رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم حرکت کرده، باز شده. زبان مبارک در تلفظ این الفاظ و کلمات حرکت کرده و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان پیام‌آور الله، بلکه در اینجا به عنوان بهترین قاری و بی‌نظیرترین قاری، روزگاری همین آیات رو تلاوت کردند. بسیار بسیار این احساس برای من اثرگذار بود. اما اوج این احساس و تأثرپذیری از آیات قرآن کریم برای من، برای شما، برای هر انسان مؤمنی که به دنبال زندگی سعادتمندانه است، اونجاست که با حضور قلب، با این استحضار و توجه قرآن رو بخونه و گوش بده که اینها
کلمات رب العالمین هست. سخنان و کلماتی که الله سبحانه و تعالی حقیقتاً با این کلمات سخن گفته و مخلوق نیست، جزو صفات رب العالمین هست. اونجاست که عظمت این قرآن، بزرگی این قرآن، شوکت این قرآن، عظیم الشأن بودن این قرآن بر انسان اثر میگذاره و بسیار بسیار این نکته اثرگذار هست. کلماتی که حقیقتاً الله سبحانه و تعالی با اون سخن گفته. قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا. بگو که اگر دریاها جوهر بشه برای نوشتن کلمات و سخنان پروردگار من، قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی، این دریا تموم میشه. اما چون کلام الله، کلمات الله، سخنان الله بزرگ با عظمت و عظیم الشأن هست، این دریا تموم میشه، اما کلمات الهی پایان ناپذیر هست و این از عظمتش هست. لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا. ولو اینکه همانند این دریا دریای دیگری رو هم انسان به کار بگیره و بخواد به عنوان جوهر برای نگارش و بیان عظمت و بزرگی کلام رب العالمین ازش استفاده بکنه. این قرآن کتاب هدایت هست، حامل و حاوی پیام سعادت برای همه بشریت هست. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. و در این حال بشارتی است برای مؤمنان. و یبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا. میخوایم از قرآن و راهنمودهای قرآنی بهره مند بشیم. گام نخست ایمان و باورمندی به قرآن کریم و اذعان و اعتراف به این هست که این کتاب کتاب هدایت هست. چرا که نظام دنیا و زندگی ما در دنیا بر اساس اسباب هست. مهمترین سببی که الله برای ما در جهت برخورداری از راهنمودهای قرآن قرار داده اینه که به قرآن باورمند باشیم و در این مسیر گام برداریم. ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. در این کتاب هیچ شکی نیست، هدایتی است برای پرهیزگاران. از الله سبحانه و تعالی میخوام که من و شما رو در زمره پرهیزگاران قرار بده تا بتونیم با تقوا و پرهیزگاری و بهره‌مندی از آیات قرآن در مسیر حیات طیبه قدم برداریم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. زنده و سربلند باشید. الله نگهدار.